ما ارزش گذاری نمی کنیم، ولی به حال من خواستم خب بگم که خواسته مردم، من اومدم بس حرف دل مردم رو بگم. خب اون مردم هم جزوی از این خاک هستن. چرا نمیبینیمشون؟ ببینید اینا رو، ببینید به خدا. اون روز البته من جوابشو دادم، به اصطلاح ما رو نمیدونم محکوم کرده بودن، نمیدونم به تجزیه طلب و نمیدونم به اصطلاح پانتورک و اینا. من جوابشون رو دادم، گفتم آقا به این حرفا چیه دارید میزنید؟ تجزیه طلب یا پانتورک شما هستید که به این چیزا دامن میزنید. خب ما مثلا شما برید آیه توتونچی، برید 700 800 سال 900 سال گذشته ایران رو نگاه کنید. 70-80% حکومت ها خب دست آقا نه اجازه ما بده وقتی این در حرفو مورد بزنم. ایران صحبت میکنیم آره. همه خاک ما دست شما درد من، دست شما رو من همین الان گفتم آقا کسی اگر نگاه چپ به خاک ما بکنه، من خودم اولین نفرم. سلیمانی رو اسپردم به خاطر چی؟ ببینید مگه دست میشه شما کسی چپ نگاه کنه به خاک ما؟ آقا به اصطلاح ما به اصطلاح ترکا یک قرار بود که زبون عوض کنن، ترکا قرار بود تمامیت ارضی کشور رو چیز بکنن، اون موقع عوض میکردن که اختیار همه چیز دستشون بود. یا همین الان رهبر ما به اصطلاح خودشون میگه که من ترکم، محله مثلا توی صحبتاشون میگه پدرم مثلا جدم فلانم توی مثلا فلان محله تبریز بوده. خب وقتی با یه بچه‌ای صحبت میکنه ترکی داره باهاش صحبت میکنه. چرا این حرفا رو به ما میزنن؟ ما مثلا همیشه حافظ ایران بودیم. چرا میان ببین اینا نظر ما هم همینه. بله یه سری حرفایی هستن تا میخوایم ما حرف بزنیم از این و توی صدا و سیما نشده، ولی بعضا از صدا و سیما هم به من زنگ زدن آقا اینا تجزیه طلبن، اینا چیزن. آقا این که اصلا مورد تایید ما نیست. آقای زنوزی آقا پیش‌فرض ذهنی ما آقای زنوزی، من بگم آقای توتونچی، من زنوزی من 4 سال توی جبهه بودم. خدا حفظتون کنه. خب نمیتونید شما مثلا به کسایی که باکری از کجا بود نمیدونم به اصطلاح کسایی از کجا بود، اون یکی از کجا بودن. خب به هر حال ما به اصطلاح مگه جنگ توی آذربایجان بود، ما توی جنوب بودیم، توی غرب بودیم، از کشورمون دفاع میکردیم. چرا به ما این تهمت ها رو دارن میزنن؟ آقا ما که تایید نمیکنیم، به دفعات هم گفتم پیش‌فرض ذهنی همه ماست، کل ایران، ما قلبمون واسه کشورمون میتابه. حالا